سلام دوستان، امیدوارم که وقتتون بخیر باشه. امروز میخوام در مورد مثلث نوردهی برای شما صحبت بکنم، یعنی در مورد دیافراگم، سرعت شاتر و ایزو. البته در این ویدیو فقط در مورد اف یا دیافراگم صحبت میکنم که بهش اپرچر هم میگن. در ویدیوهای دوم و سوم که راجع به مثلث نوردهی صحبت میکنم در مورد ایزو و سرعت شاتر هم برای شما صحبت خواهم کرد. اگر من بخوام دیافراگم رو برای شما توضیح بدم، میتونم خیلی ساده چشم انسان رو برای شما مثال بزنم. شما مردمک چشم رو میشناسید. وقتی که وارد جای تاریک میشیم مردمک باز میشه و زمانی که جایی وارد میشیم که خیلی نورش زیاده، مردمک به صورت اتومات خودش بسته میشه تا نور کمتری رو به داخل چشم ما راه بده و همیشه با این کار که به صورت خودکار اتومات انجام میشه، ما یک نور طبیعی و نرمال رو داریم و در دید ما، در نگاه ما هیچ نور به قولی اذیت کننده ای نیست، یا به قولی در تاریکی هم، حالا نه تاریکی مطلق، میتونیم خیلی چیزها رو، اجسام رو یا سوژه ها رو ببینیم. در دوربین عکاسی و فیلمبرداری یا همون تصویربرداری هم همین اتفاق میفته. این دوربین رو شما اگر بردارید، یک دوربین یا حتی دوربین موبایلتون رو اگر بردارید، داخل لنز رو نگاه بکنید، پشت این عدسی اولیه که هست یک سوراخی میبینید، یک حفره خیلی باریکی رو میبینید که یک سری دهانه فلزی مانند یا پلاستیکی، حالا نمیدونم جنسش چیه، فکر کنم فلزه، اینطوری هستن و یک حفره رو تشکیل دادن. این همون اپرچر یا دهانه دیافراگم هست که با اف نشونش میدن و این اف در مخرج قرار داره. حالا بهتون توضیح میدم یعنی چی. هرچی این عدد در دوربین عددش کمتر باشه، چون در مخرجه، یعنی این سوراخه، این اپرچره بازتره. مثلا این لنز سونی هست 2405 و افش 4، یعنی ماکسیموم افی که به ما میده عدد 4 که در کسر قرار میگیره، یعنی 1/4. حالا اف این رو من میتونم عددش رو بیشتر بکنم، یعنی این دهانه بسته تر بشه. عددش که بیشتر بکنم، مثلا اف 1/4 با 1/10 چقدر فرق داره؟ مشخصه اون 1/4 دهانش بازتره. حالا جایی که پرنوره، ما اف رو کم میکنیم، یعنی عددش رو زیاد میکنیم تا این اف اپرچرین دهانه بسته بشه، کمتر بشه. جایی که نور کمه چی؟ خب با این غلطکایی که هستن ما اف رو باز میکنیم، یعنی دهانه دیافراگم رو باز میکنیم تا نور بیشتری داخل دوربین بره که یک جاهای ما اوور اکسپوز نداشته باشیم، یعنی نور بیش از حد بالا باشه و اصطلاحاً اوور اکسپوز میشه یا میگن عکس سوخته، و یک جاهایی هم تاریک نباشه. پس با باز و بسته کردن دهانه دیافراگم ما میتونیم یک نور نرمال و استاندارد رو داخل دوربین راه بدیم که به سنسور ما بتابه و اون عکس یا تصویر رو ما ثبت بکنیم. خب F یک ضلع از 3 ضلع نوردهی بود و در ویدیوهای بعدی در مورد ایزو که با کم و زیاد کردن ایزو هم ما میتونیم نوردهی رو کم و زیاد بکنیم. همینطور با سرعت شاتر ما میتونیم نوردهی به داخل دوربین رو کم و زیاد بکنیم. در مورد اونها هم صحبت میکنم. سابسکرایب و لایک و کامنت فراموش نشه. اگر سوالی هم دارید برای من کامنت بکنید تا من برای شما توضیح بدم. امیدوارم که ویدیوهای بعدی من رو هم دنبال بکنید و این ویدیو هم برای شما کاربردی باشه و به دردتون